سلام خدمت همه شما. امیدوارم که خوب و خوش و سلامت باشید. به جلسه دیگری از کتاب لیتس گوی اول ما خوش آمدین. در اواخر کتاب خود قرار داریم. شاید امروز و شاید هم فردا آخرین جلسه کتاب درسی ما باشه و بعد از امتحانات این کتاب بخیر میریم روی موضوعات جدید و کتاب بعدی. امیدوارم که کل اشتراک کننده برنامه آموزشی ما بتونه این مرحله را به خوبی سپری کنه و وارد مرحله بعدی شود. البته هدفی است که یک چیزی مفید و خوب را یاد گرفته باشه و بریم روی موضوعات جدید. Mr. Navid, thanks for sending your homework. تشکر از که کارخانگیتان روان کردین و ما اگر چیزی لازم بود حتما فیدبک یا ریزالت با شما شریک میکنم. کسای دیگه هم اگر میخواین نتایج فعالیت‌های درسیش بیشتر مورد بررسی قرار بگیره میتونن حتما فعالیتایی که برای شما روزانه داده میشه اونا رو بفرستین که بعد از بررسی بریم روی موضوعات بعدی. خب کتاب ما امروز در آخرین فصل خود رسیده و فصل آخر یا یونیت آخری را امروز با شما با هم دیگر خواهیم خواند که سلام، صبح بخیر. تکلیف ها، کارخانگی ها، فعالیت ها همیشه هر روز داده میشه و تمرین های کتاب در واقع خودش فعالیت هایی است که شما هر روز باید انجام بدین و من روزانه بر شما یادآوری میکنم. ولی در کل تمرین هایی که در هر صفحه کتاب شما وجود داره اونها حتما تکلیف هایی است که شما در خانه باید انجام بدین و به خاطر بررسی و چک میتونین بفرستین. من سعی میکنم که چی رقم شما انجام دادین و اگر کدام جای لازم بود اصلاحات بیارین حتما به شما میگم که اون کار را انجام بدین. اوکی، امروز ما شما حیوانات یا animals با هم میخوانیم و در کنار از این حیوانات جمله های جدید را با هم خواهیم خواند. اوکی زکر زوکر باز میتونی بعدا این فایل ها را انجام بدی برای ما بفرستی. اوکی، توجه شما را جلب میکنم به شروع درس های ما. هر جایی که سوال دارین حتما باز بر من بفرستین، من در خدمت شما خواهیم. Unit 8 Animals. Unit 8 Animals. Unit 8 یا مو بخش هشتم Animals حیوانات. ما شما جلسات قبلی با هم خواندیم وقتی میگیم یک چیز مفرد باز اس اضافه نمیکنیم، ولی اگر خواستیم جمع بسازیم باز اس در آخر کلمه آخر اسم خود اضافه میکنیم و او تبدیل میشه به جمع. انیمال حیوان، انیمالز حیوانات. Let's start. بیم که آغاز کنیم. Let's talk. بیم که گپ بزنیم. What's your favorite color? What's your favorite color? Red. What about you? I like blue. خب ما شما قبلا رنگا را خواندیم، اما امروز یک جمله جدید یاد میگیریم که وقتی در مورد یک چیز مورد علاقه پرسان کنین کدام استراکچر یا ساختار رو شما استفاده میکنین و او کدام است؟ What's your favorite? What's your favorite? favorite یعنی مورد علاقه، دلخواه. شما میتونید به جای color هر کلمه دیگر استفاده کنید. مثلا پرسان میکنین که غذای مورد علاقه شما چی است؟ What's your favorite food? میگین که فروشگاه مورد علاقه شما کجاست؟ What's your favorite store? میگین برند مورد علاقه شما کدام است؟ میگین What's your favorite brand? میگین که استاد مورد علاقه شما کی است؟ بازو زمان بجای what چون شخص پرسان میکنین who میگین who is your favorite teacher؟ و اگر درباره رنگ پرسان میکنین پس میگیم what's your favorite color؟ رنگ مورد علاقه شما چی است؟ red. رنگ مورد علاقه من چی است؟ سرخ. what about you؟ از شما چطور؟ I like blue. من چه رنگ خوش دارم؟ blue. آبی.
اوکی. حالا من از شما پرسان میکنم در چت باکس بر من جواب مرا بگوین. What's your favorite color? What is your favorite color? در چت باکس جواب مرا بگوین که شما چه رنگ خوش دارین. What's your favorite color? I like black. Okay, I like black. دیگرها چه رنگ خوش دارن؟ جواب مرا در چت باکس بگوین. I like white. Good job, Navid. I like white. خب. I like red. That's good. خب شما میتونین، خیلی ساده است، هر رنگی که خوش دارین میتونین خیلی رقمی پرسان کنین و جوابش بگیرین. Okay? I like black. I like purple. I like blue. I like red. I like yellow. I like orange. I like green. I like pink. که شما رنگ‌های مختلف خواندین و اینجا میتونین هر رنگی که شما خوش دارین رو بگوین. بریم با هم آواز بخوانیم. B, let's sing. بریم که آواز بخوانیم. What's your favorite color? What's your favorite color, Ron? My favorite color is red. What's your favorite color, Palm? My favorite color is pink. What's your favorite color, Gus? My favorite color is green. What about you? What about you? My favorite color is blue. Okay. خب ران، پام، گس این نام بچه است که اینجا است و پرسان میکنه What's your favorite color, Ron? میگه ران، رنگ مورد علاقت کدام است؟ چی است؟ My favorite color is red. رنگ مورد علاقه من سرخ است. What's your favorite color, Pam? رنگ مورد علاقه شما چی است؟ Pam? My favorite color is pink. رنگ مورد علاقه من pink یا گلابی است. My favorite color. What's your favorite color, Gus? Gus, رنگ مورد علاقه تو چی است؟ My favorite color is green. رنگ مورد علاقه من چی است؟ سبز. What about you? What about you? شما چطور؟ از شما کدام است؟ My favorite color is blue. رنگ مورد علاقه من آبی است. اوکی. خب اگر بخواین از کسی پرسان کنین که رنگ مورد علاقه شما کدام است، چه رقمی میگین؟ سوالتان در چت باکس نوشته کنین، من بفهمم که شما این جمله را یاد گرفتین. لطفاً این کار سریع انجام بدین که ما از درس ها و برنامه خود پس نمانیم. خب در انگلیسی پرسان کنین که رنگ مورد علاقه شما کدام است. خب هیچ کس نوشته نکردن هنوز، زودتر بفرستین که بریم روی درس بعدی. خب من نمی‌فهمم چرا شما اینقدر طول میدین.
What is your favorite color? What is your favorite color? که دیگران بفرستم. اوکی. حالا جمله که من میفرستم دقت کنین. Good job. زکه محسنی چیتونه از پرایوت بکشین ده everyone ببرین که کلگی پیامهای شما را بتونه ببینه. Okay? What's your favorite color? What's your favorite color? Your دقت کنین your با you are فرق داره. your یعنی از شما. Okay? your یعنی شما هستید میگم. What's your favorite color? رنگ مورد علاقه شما چی است؟ your با you are اشتباه نگیرین. Okay? What's your favorite color? رنگ مورد علاقه شما کدام است؟ Okay? و یک قسمت دقت کنین کالر هم با C-O-L-O-R و یک سپل دیگه C-O-L-O-U-R هر دوش درست است. اینجا این حالت درست گرفته و به جای what is هم میتونید شما شورتکتش what's بگوین. What's your favorite? What is not what's your favorite color? یک از اینا رو شما استفاده میکنین. Okay? Thanks for sending your answers. Okay. See, let's move. بریم که حرکت کنیم. اینجا ما شما چند عملیه رو با هم میخوانیم. Number 1, walk the dog. Walk the dog. Number 2, feed the turtle. Feed the turtle. Number 3, brush the horse. Brush the horse. Number 4, pet the cat. Pet the cat. Okay. Number 1 میگیم walk the dog. معمولا وقتی که سگ داشته باشه سگش هم میبره برای قدم زدن. اون میگه walk the dog. یا feed the turtle. Feed the turtle یعنی سنگ پوشت رو غذا دادن یا تغذیه دار کردن. Okay. Brush the horse. Brush the horse یعنی اسب رو برس زدن. Okay. Brush my hair برای موی استفاده میشه. Brush برس زدن. Okay. Brush the horse یعنی اسب رو برس زدن. Pet the cat. Pet اگر تنها استفاده شه به معنای حیوان خانگی است. وقتی میگی pet the cat یعنی نوازش کردن کت یا اهلی سازی کت. کت یعنی پشک است. Okay. خب اگر شما این فعالیت ها رو هر روز انجام بدین میتونین این رقمی از این استراکچر پایینی استفاده کنین. مثلا میگیم که I walk the dog every day. I feed the turtle every day. I brush the horse every day. I pet the cat every day. Okay. این حالت مثبتش است. نقطه جدیدی که امروز باید دقت کنین اون است که وقتی شما یک کار رو انجام نمیتین باید چه رقمی بگوین. Okay. در اون صورت شما چی استفاده میکنین؟ don't. Okay. I don't walk the dog every day. من هر روز سگ برای قدم زدن نمیبرم. I don't feed the turtle every day. من سنگ پشت هر روز غذا نمیدم. I don't brush the horse every day. من هر روز اسب را برس نمیزنم. I don't pet the cat every day. من هر روز پشک نوازش نمیدم. Okay. حالی برای من شما با استفاده از این استراکچر یک عملیه جدید بگوین که کدام کار را شما هر روز انجام میتین کدام کار را شما هر روز انجام نمیتین. یک کمی تنبلی میکنین چه رقم خوشتون نمیاد جمله ساختن نمیره زودتر جملاتون رو بسازین که بریم درس بعدی. اوکی. خب حالا جملاتی که گفتم میشم یک عملیه که هر روز شما انجام میتین بگوین این کار رو من میکنم و یک کار رو بگوین که این کار من هر روز انجام نمیتونم. این استراکچرش در اینجا موجود است. از این رقم مثل از یک جمله بسازین بریم بحث بعدی.
I wash my face every day. Good job. I wash my face every day. من هر روز صورت خودم یا روی خودم میشویم. I play football every day. Good job غلام عباس. دیگرها چی کار میکنن؟ بگوین زود. Good. I don't go to school every day. Good job, Sarah. I wash my hand every day. Good. خب کسایی که جمله مثبت ساختن منفی بسازه، کسایی که منفی ساختن مثبت بسازه. I eat breakfast every day at 9 o'clock. Thank you, نوید. خب جملات منفی تانم بفرستین که بریم روی بحث بعدی. I don't walk every day. من هر روز قدم نمیزنم. I go to bazaar every day. من هر روز بازار میرم. I don't brush the horse با او نوشته میشه که I don't brush the horse every day. من هر روز اسب برس نمیزنم. I don't watch TV every day. من هر روز تلویزیون تماشا نمیکنم. Thank you guys. Good job. بریم موضوع بعدی. حال نوبت رسید به حیوانات. Okay. Let's learn. بریم که بیاموزیم. A. Practice the words. لغات‌ها را تمرین کنین. Number 1. A dog. Number 2. Dogs. Number 3. A cat. Number 4. Cats. Number 5. A bird. Number 6. Birds. Number 7. A rabbit. Number 8. Rabbits. Number 9. A turtle. Number 10. Turtles. Number 11. A frog. 12. Frogs. Okay. اگه again. A dog. Dogs. A cat. Cats. A bird. Birds. A rabbit. Rabbits. A turtle. Turtles. A frog. Frogs. Okay. خب معنیهایش هم پالیش است. A dog یعنی یک سگ. Dogs یعنی سگ ها. A cat یک پشک. Cats پشک ها. A bird یک پرنده. Birds پرنده ها. A rabbit یک خرگوش. Rabbits خرگوش ها. A turtle یک سنگپشت. Turtles سنگپشت ها. A frog یک بقه. Frogs بقه ها. Okay. حالا اینا رو ما و شما همراه چی استفاده میکنیم؟ همراه جمله I like. Okay. I like dogs. I like cats. I like birds. I like rabbits. I like turtles. I like frogs. What do you like? What do you like? Okay. جواب مرا بگوین. شما از بین حیوانات چی را خوش دارین؟ What do you like? جواب مرا در چی برای من بگوین. What do you like? 50 ثانیه وقت دارین. جواب مرا در چت باکس بگوین. What do you like? What do you like? چی را شما خوش دارین؟ I like birds. I like horse. I like bird. Good. بقیه هم بفرستم. Okay, I like turtle. Good job. Thank you. Thank you. Thank you. I like dog. تشکر از خوش داشتنتان. اوکی، میریم بحث بعدی.
خب اینجا وقتی شما از کسی پرسان میکنید که چی را خوش داری، میگیم که what do you like. what do you like. جلسات قبلی ما و شما در مورد want خواندیم، میگفتیم what do you want، چی را میخوایی. اما امروز میگیم what do you like، چی را خوش داری. میگیم what do you like، چی را خوش داری. I like frogs، من بقا را خوش دارم. number one, what do you like. I like birds. number two, what do you like. I like frogs. number three, what do you like. I like turtles. number four, what do you like. I like rabbits. number five, what do you like. I like dogs. number six, what do you like. I like cats. okay. ببین اگر زک دانه زیاد بود همیشه باید حالت جمعش استفاده کنی. I like cats. I like rabbits. I like frogs. I like birds. okay. این که ساده است. قسمتش هم شما تمرین میکنین. ببین تمرینایی رو که ما روزانه در کلاس انجام میتین شما حتما حالت نوشتاریش هم انجام بدین، نوشته کنین بفرستیم که چک شود، تمرین شود و این اصطلاحات شما خوب با تمام معنا یاد بگیرین. اوکی. در مورد از این جملات هم شما در مورد از این اشکال هم شما پرسان میکنین و همکارتان جوابتان براتون میتونه بنویسه مطابق با عکسش. آل میریم حیوانات بیشتر رو میخوانیم که let's learn more. ببین که بیشتر بیاموزیم. practice the words. کلمات رو تمرین کنید. ببینید حیوانات زیادتر رو میخوانیم اینجا که number one, a monkey. number two, monkeys. number three, a lion. number four, lions. number five, a tiger. number six, tigers. number seven, a bear. number eight, bears. number nine, a giraffe. number 10, giraffes. number 11, an elephant. number 12, elephants. okay. خب در یک قسمت هم شما حیوانات جدید را میخوانین که هم حالت جمعش هست هم حالت مفردش. میگیم a monkey یعنی یک شادی یا میمون. monkeys شادی ها. lion یعنی یک شیر. lions یعنی شیرها. okay. tiger حالت مفردش هست tiger یعنی پلنگ. tigers پلنگ ها. okay. a bear خرس. bears خرس ها. a giraffe یعنی یک زرافه. a giraffe. giraffes زرافه ها. okay. giraffe اما این چون اسم آمده باز فیس میشه. okay. giraffes زرافه ها. an elephant. an elephant ما شما قبلا تفاوت ا و انا خوانده بودیم. اگر مشکل دارین در بخش حتما اون ویدیو را پیدا کنین و ببینین که در کجا ا استفاده میشه در کجا an elephant یک فیل. elephants فیل ها. okay. خب این قسمت هم شما میتونین مثل استراکچر قبلی که خواندیم با like و don't like ایره تمرین کنین. مثلا میگین I like monkeys. I don't like monkeys. I like lions. I don't like lions. I like tigers. I don't like tigers. I like bears. I don't like bears. I like giraffes. I don't like giraffes. I like elephants. I don't like elephants. okay.
Okay, I like dog. I like giraffes. I like turtles. Okay. شما وقتی میگین این حیوانات رو خوش دارم، معمولا شما حالت جمعش استفاده میکنین. Okay? I like giraffes. I like bears. که نمیگین که I like a lion. معمولا حالت جمعش استفاده میکنین. I like lions. خب عالی. شما مشخصا میتونین از کسی پرسان کنین که آیا این چیز خوش دارین یا ندارین. Okay? Practice the question and answer. پیشتر میگفتیم what do you like، اما یالی دقیقاً specifically مشخصا پرسان میکنین آیا این چیز خوش داری یا نداری. مثلا میگیم که آیا زرافه را خوش دارید؟ زرافه را do you like giraffes؟ آیا زرافه را خوش دارین؟ Yes I do. بله من خوش دارم. اگر نداشتین میگین مثلا جمله بعدی do you like lions؟ آیا شیرها را خوش داری؟ No I don't. نه خیر ندارم. Okay? خب اینا رو با هم تمرین میکنیم. Number one, do you like giraffes? Yes I do. Do you like elephants? Yes I do. Do you like bears? Yes I do. Do you like monkeys? No I don't. Do you like tigers? No I don't. Do you like lions? No I don't. Okay? خب یک درس دیگه میمونم و شما اینا روز بعدی با هم دیگه تمام خواهیم کرد و روز دوشنبه هفته بعدی بخیر ما شما امتحان خواهیم داشت. Do you like monkeys? No I don't. اینم از میمون ها. خب اینا را این جملات شما حتما تمرین میکنین نوشتاری. رقم لغات شما همیشه اسپلینگش براتون میمونه. روز بعدی اگر به این بخشا مشکل داشتین میتونین سوال کنین. اگر نداشتین که درس بعدی را خواهیم خواند. اوکی؟ خب تایم درسی تغییر میکنم. ما بعد از امتحانات شما امتحانات که سپری کردین بخیر پس به زمان قبلی برخواهیم گشت. به ساعت 7 تا 8 صبح ما میشه. افغانستان بعد از ظهر میشه ایران و به زمان مناسب تر تغییر خواهیم کرد. ولی چون نمیخوایم قبل از امتحان جا سرگردان شوین، بعضیا خبر نداره بازار هر روز تغییر کنه کمی سرگردانی باعث میشه. ما بازی تغییر خواهیم داد و تا اون زمان شما لطفاً با می زمانی که هست حوصله کنین و درس‌ها را پیش برید. دوشنبه امتحان داریم. شما تمام لغات‌ها تمام جملات را که خواندیم گرامرهایی که خواندیم همه‌اش را باید یاد داشته باشین. عملاً از شما سوال خواهد شد یا فعالیت‌های بر شما داده میشه که اونها شما انجام بدین و تا مطمئن نشدیم و جلسه بعدی کتاب بعدی نخواهیم رفت. Okay? Thanks for watching. See you guys next day. And don't forget your homework. Send it before the next class. Okay? Bye.